سلام به همه همراهان عزیز سفر خودسازی. با 24مین اپیزود از این پلیلیست در خدمت شمایی. این محتوا توسط تیم تولید محتوا فراز اسکیلز تهیه، ترجمه و تولید شده و هدفش صرفاً ساخت یک اپیزود آموزشی نیست. ما در تجربه های فردیمون از دست دادن، تغییر، جدایی یا پایان یک مرحله با فشارهای روانی روبرو میشیم که گاهی اسمشون رو هم بلد نیستیم. به همین دلیل تصمیم گرفتیم درباره موضوعی حرف بزنیم که معمولاً ساده فرض میشه، اما در واقع یکی از عمیق‌ترین و پیچیده‌ترین فرایندهای بازسازی ذهن و روان انسانه: سوگ. شاید در نگاه اول فکر کنیم سوگ فقط یک غمه، یک واکنش طبیعی که زمان خودش حلش میکنه. اما لازم میدونم خیلی شفاف بگم اگر سوگ رو درست نشناسیم و بهش فضا ندیم، نه تنها زمان چیزی رو حل نمیکنه، بلکه ممکنه ما رو وارد چرخه‌ای به اسم سوگ پیچیده کنه، جایی که کل مسیر خودسازی، رشد فردی و حتی عملکرد روزمره‌مون رو متوقف میکنه. اول از همه بیاین یک پیشفرض قدیمی رو کنار بذاریم. سوگ فقط مخصوص مرگ آدم ها نیست. هر وقت چیزی رو از دست بدیم که بخشی از هویت، امنیت یا معنای زندگی ما بوده، وارد فرایند سوگ میشیم. این فقدان میتونه از دست دادن یک حیوان خونگی باشه که مثل فرزندمون بوده، مهاجرت و جدا شدن از محله‌ای که توش ریشه داشتیم، پایان یک رابطه عاطفی یا حتی از دست دادن شغلی که سالها باهاش خودمون رو تعریف میکردیم. حتی از دست دادن نسخه های قدیمی خودمون هم میتونه سوگ ایجاد کنه. بله، وقتی تغییر میکنیم و رشد میکنیم، ممکنه برای منی که قبلا بودیم و دیگه وجود نداره عزاداری کنیم. شناخت این سوگ‌های پنهان فوق‌العاده مهمه، چون وقتی جامعه درد ما رو به رسمیت نمیشناسه، مثلا برای شکست عشقی مراسمی وجود نداره یا برای سقط جنین کسی تسلیت نمیگه، این غم میتونه مثل یک بار نامرئی سالها روی دوش ما باقی بمونه و مانع رشدمون بشه. اعتبار دادن به این دردهای دیده نشده اولین قدم برای اینه که نذاریم زخم سوگ عمیق‌تر و مزمن‌تر بشه. احتمالاً بارها شنیدید که سوگ 5 مرحله داره: انکار، خشم، چانه‌زنی، افسردگی و پذیرش. اما واقعیت اینه که این مراحل اصلاً شبیه پله‌های یک نردبون نیستن که یکی یکی و منظم طی بشن. سوگ بیشتر شبیه یک مارپیچ گیج کننده است. ممکنه امروز حس کنید به پذیرش رسیدید، اما فردا با شنیدن یک آهنگ، حس یک بو یا حتی یک ساعت خاص از روز ناگهان دوباره به دل خشم یا انکار پرتاب بشید. این عقبگرد نیست، این ذات سوگه و کاملا طبیعیه. در این مسیر سرزنش کردن خودتون فقط درد رو سنگین تر میکنه. اینجا لازم میدونیم یک مرز خیلی مهم رو روشن کنیم. سوگ با افسردگی یکی نیست. درسته که هر دو میتونن خواب، اشتها و تمرکز شما رو به هم بریزن و اشک رو دم مشک بیارن، اما سوگ یک فرایند فعال و انگیزشی برای هضم فقدانه، در حالی که افسردگی یک وضعیت خلقی پایدار، متفاوت و مکانیزم خاص خودشه. تشخیص این تفاوت هم برای خودمون مهمه و هم برای زمان که قراره به دیگران کمک کنیم. حالا بیاین از زاویه دیگه به سوگ نگاه کنیم، جایی که ماجرا واقعا جذاب میشه. مغز ما ناحیه‌ای داره که مسئول نقشه کشی روابط ماست. مغز
برای ارتباط با دیگران از 3 بعد اصلی استفاده میکنه: زمان، مکان و نزدیکی عاطفی. وقتی کسی رو از دست میدیم، بعد نزدیکی عاطفی همچنان فعال و قدرتمنده، اما نقشه‌های مغزی مربوط به زمان و مکان اون فرد ناگهان فرو میریزه. مغز هنوز انتظار داره اون آدم رو در ساعتها و مکانهای مشخص ببینه، اما پاسخی پیدا نمیکنه. اینجاست که سوگ خودش رو به شکل یک انگیزه شدید یا نوعی هوس نشون میده. دقیقاً مثل کسی که در کویر تشنه است و یک لیوان آب خنک رو جلوی خودش میبینه، اما هر بار که دست دراز میکنه لیوان یک قدم عقب‌تر میره. این تشنگی و میل شدید برای رسیدن در حالی که آدرس فیزیکی وجود نداره همون چیزیه که ما بهش درد سوگ میگیم. این تجربه شباهت زیادی به پدیده عضو خیالی داره. یعنی فرد از نظر فیزیکی حضور نداره، اما مغز حضورش رو با تمام وجود حس میکنه، چون بعد نزدیکی عاطفی هنوز فعاله. وقتی مغز در بعد زمان و مکان اون فرد رو پیدا نمیکنه، سیگنال درد صادر میشه. این شناخت به ما کمک میکنه بفهمیم چرا بعضی عصرها یا شبها ناگهان بیقرار میشیم، چون مغز طبق عادت دنبال آدرس های قدیمی میگرده. جالبه بدونید طبق آمار از هر 10 نفر 1 نفر دچار سوگ پیچیده میشه. یعنی بعد از 6 ماه تا 1 سال هنوز نتونسته به زندگی عادی برگرده و عملکردش به طور جدی مختل شده. شناخت انواع سوگ مثل سوگ انباشته، سوگ پیشاپیش یا حتی سوگ جمعی که در جنگ‌ها و فجایع ملی تجربه میشه به ما کمک میکنه بفهمیم دقیقاً کجای مسیر ایستادیم و به چه ابزارهایی نیاز داریم برای اینکه این غم رو به جای سرکوب در زندگیمون ادغام کنیم و ظرفیت روانیمون رو برای حمل این بار بزرگتر کنیم. چند راهکار عملی و علمی وجود داره. اول از همه، چون در سوگ سطح کورتیزول یا همون هورمون استرس مخصوصاً عصرها و شبها بالا میره و باعث بیخوابی میشه، حتما صبحها بین 10 تا 30 دقیقه در معرض نور مستقیم خورشید قرار بگیریم تا ساعت بیولوژیک و سیستم هورمونی تنظیم بشه. دومین نکته مهم اینه که به آروم شدن سیستم عصبی کمک کنیم. یکی از ساده ترین راه‌های فعال کردن این عصب نفس کشیدنه. هر چقدر آگاهانه بازدمتون رو طولانی تر کنید، مثلا آهسته نفس رو بیرون بدید یا حتی یک آه آروم بکشید، به مغزتون پیام میدید که خطر تموم شده. در نتیجه بدن از حالت جنگ و گریز بیرون میاد و کم کم آروم میشه. تکنیک‌های نوشتاری هم فوق‌العاده موثرن. یک فیزیکدان بزرگ و برنده نوبل بعد از مرگ همسرش براش نامه نوشت. با اینکه آدمی کاملا منطقی بود، اعتراف کرد که نوشتن این احساسات ضروریه، چون منطق به تنهایی نمیتونه زخم سوگ رو درمان کنه. نوشتن بدون سانسور، تأسف و افسوس خوردن به مغز کمک میکنه فشار روانی رو تخلیه کنه. اگر شبها بیخواب میشید، یوگا رو امتحان کنید تا مغز فرصت پیدا کنه آدرس های جدید رو دوباره برنامه ریزی کنه و ریکاوری انجام بده. و لطفاً، واقعاً لطفاً دست از قوی باش های کاذب بردارید. به خودتون اجازه بدید ضعیف باشید، گریه کنید و حتی فریاد بزنید. سوگ بهای عشقیه که ورزیدیم. پذیرش به معنی فراموش کردن نیست. به این معناست که یاد بگیریم این غم رو با احترام در قلبمون جا بدیم و باهاش
به سمت معنایی تازه برای ادامه زندگی حرکت کنیم. در نهایت یادتون باشه سوگ بخشی از چرخه زندگیه. ما تا وقتی زنده ایم سوگواری میکنیم، چون تا وقتی زنده ایم عشق میورزیم. اگر احساس میکنی کسی اطرافتون هست که با این دردها دست و پنجه نرم میکنه، این اپیزودو براش بفرست تا بدونه در این مسیر تنها نیست و عضوی از جامعه‌ایه که غمش رو میفهمه. مراقب خودتون و آرامش قلبتون باشید. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.